خوشگل ترین بازیگر دنیا. بازیگر نمیدونم ولی خوشگل ترین آدم دنیا تویی. نباشی کل این دنیا واسم قد یه تابوت، نبودت مثل کبریتو دلم انبار باروت تابوت. خوشگل ترین بازیگر دنیا. بازیگر نمیدونم ولی خوشگل ترین آدم دنیا تویی. خب خوشگل ترین بازیگر دنیا. بازیگر نمیدونم ولی خوشگل ترین آدم دنیا تویی. خب تو از 1001 شبی پریچه به جز تو زندگی هیچ پریچه یه دنیا همه هیچه. خب حالا کادوی منو بده. دنیا بی تو هیچه. تا آخرین ویدیو نظرت عوض میشه. مهم نیست که چه قولی میدی، من مطمئنم. عشق در نگاه اول اعتقاد داری؟ 100% من تو رو دیدم. نمیدونستم که کوروش مثلا از من خوشش میاد یا نه. بعد یکی از دوستام که دوست نزدیکمون بود، مثلا همه با هم دیگه بودیم، یه روز یهو برگشت بهم گفتش که میدونی کوروش تو رو دوست داره. بعد من اینجوری بودم نه. بعد گفتش که میدونی تو هم کوروش خیلی دوست داری. بعد من اینجوری بودم دیگه. اون لحظه فهمیدم که اگه آدمای دور و برمون دارن متوجه این قضیه، معلومه همه فهمیده بودن یه کافی بیلبورد بزنن تو خیابون. چی آوردی اینجا کوروش؟ من خوبه داشتم واسه خودم. ساکت باش، برو برای خودت یه لباس قشنگ بخر. غلط کردم. دلبرم دلبر خانه خرابم کرد، دلبرم دلبر خانه خرابم کرد، چشم شهلایش دیده پرابم کرد. من به تو قول میدم تا آخرین ویدیو نظرت عوض میشه. مهم نیست که چه قولی میدی، من مطمئنم. منم عاشق ناز تو کشیدم، به خاطر تو از همه بریدن، تنها تو رو دیدن. منم عاشق انتظار کشیدن، صدای تو. مهم نیست که چه قولی میدی، من مطمئنم. به عشق در نگاه اول اعتقاد داری؟ 100% من تو رو دیدم. دیت من با عیال. خواهش میکنم با من نگو عیال. با یارم زندگی اون چقدر قشنگ‌تر کردی. چقدر باحال شدی جدی. خوب شد؟ خیلی چقدر باحال شد. آماده ای اسکار تولده؟ چشتو میتونی ببندی لطفاً؟ حالا کادوی منو بده. میا من چیکار کنم از دل در بیارم؟ میا بابا ببخشید به خاطر بچه دارم این کارو میکنم، باور کن. وقتی
از همه جاده ها میاد واو این چه چیزه که زدی به من اینا خیلی که از همه